سلام، به سینماچی خوش اومدید. به پلیلیست بهترین فیلم هایی که توی عمرم دیدم. اینا فیلم هایی که من دیدم. حتما خیلی فیلم خوب هست که هنوز من ندیدم و حتما که سلیقه دخیله. هیچ معیار و ارزش و اولویتی هم وجود نداره و صرفا همشون واقعا فیلم هایی که من دوست داشتم و احساس میکنم میتونن تأثیر گذار باشن توی نوع نگاهمون به زندگی. قسمت اول رو شروع میکنیم با فیلم پاریس تگزاس. توی ویدیو قبلی درباره این صحبت کردم که بعضی از فیلم ها معجزه‌اند، واقعا شبیه به معجزه ساخته میشن. همه چیز دست به دست هم میده تا این فیلم یک اثر جاودان در تاریخ سینما باشه. نکته که باعث میشه بگیم این فیلم خاصه، یک معجزه است، دقیقاً از مدل ساختنش پیداست. وقتی شروع میکنن به ساختن فیلم پاریس تگزاس، فیلمنامه رو تا انتها ننوشتن، نمیدونن آخر داستان چی میشه و هر روز با توجه به اون اتفاقی، با توجه به اون احساسی، با توجه به اون احساسی که توی اون پلانها گرفتن، برای فردا فکر میکنن که ادامه داستان در روز بعد قراره چه اتفاقی براش بیفته. پا به پای تصویر دارن فیلمنامه رو می‌نویسن و همین باعث میشه که نخوان به زور یک داستانی رو بسازن. واقعا انگار داستانه داره خودش ساخته میشه، میره جلو و خود داستانه که داره داستان رو پیش میبره. نمره IMDb این فیلم 8.1، روتن تومیتوز 95 و کاربران گوگل 89% این فیلم رو دوست داشتن. اگر پاریس تگزاس رو ندیدید عجله نکنید. فیلمی نیست که بشه با عجله دیدش، یا فیلمی نیستش که ریتمی داشته باشه که شما بتونید توی جمع ببینید یا برای خوشگذرونی ببینید. اینقدر آروم و آهسته این داستان داره جلو میره که پیشنهاد میدم توی همین روزهای برفی، وقتی که سر کار قرار نیست برید، یا این سکونی که اطرافتون گرفته، این سکوتی که توی اطرافتون وجود داره، بهترین زمان برای تماشای پاریس تگزاسه. آقایی به نام تراویس توی یک بیابان بی انتهایی به سمت یک ابدیتی داره حرکت میکنه. هیچ نشونه ای از این که این به دنبال مقصدیه یا به دنبال رسیدن به جایی وجود نداره، فقط داره میره. و عجیب اینجاست که توی این فیلم مکان و زمان اهمیت ویژه‌ای داره. سفر کردن در مکان، جغرافیا، مکان‌ها مفهوم خودشون رو دارن. وقتی داره به سمت یک بیابانی، ابدیتی از بیابان حرکت میکنه، انگار داره توی زمان به عقب برمیگرده. انگار داره میره زمان رو عقب تا برسه به یک انسان اولیه‌ای که هیچ نشانه‌ای از جامعه مدرن امروزی، از شهر، از رابطه‌های مدرن امروزی توش نیست. حتی دیگه نمیتونه حرف بزنه. میرسه به جایی که حرف زدن هنوز اختراع نشده بود. فیلم با این بیابونی که تداعی میکنه دوران ابتدایی انسان رو آغاز میشه و با برج‌ها و شهرهای مدرن به پایان میرسه. اینش خیلی جذابه که آقای تراویس رفته در گذشته انسانیت و میخواد دوباره برگرده به نقطه امروز. انگار هر چیزی که تا الان بلد بوده، هر اتفاقی که براش افتاده، هر چیزی رو میخواد پاک کنه. با رفتن به سمت ابدیت این بیابان همه چیز رو میخواد پاک کنه و دوباره برگرده و از نو بسازه. اصلا چرا اسم این فیلم پاریس تگزاسه؟ پاریس شهر مدرن امروزی، پر از رابطه ها، پر از احساس، پر از فرهنگ، پر از جشن و نور و قشنگی. و تگزاس بیابان خشکی به دور از رابطه، شبیه به گذشته های زمین، شبیه به یه جای خشک، یه جایی که خشنه، توش رابطه ای نیست. و آیا میشه در زمین نقطه ای رو پیدا کرد که هم پاریس باشه هم تگزاس؟ آیا میشه در زندگی لحظه ای رو پیدا کرد که پاریس و تگزاس به هم برسن؟ آیا اگر جین رو شبیه به پاریس این زندگی بدونیم و تراویس رو شبیه به تگزاس، نقطه ای پیدا میشه وسط این جاده بی انتها که این دوتا رو به هم برسونه؟
توی فیلم مکان‌ها شبیه به آدم‌ها هستند، شبیه به تعریفی از وجود آدم‌ها و جاده‌ها رابطه بین آدم‌ها هستند و از این نظر اهمیت دارند. اگر دقت بکنید به نوع سفرهایی که درون فیلم وجود داره و مواجهه تراویس با قطار و هواپیما و خودرو و حتی تمیز کردن کفش برای پیاده روی، می‌بینیم که چطور این سفرهای درون زندگی رو، این سفرهای رابطه‌ای رو طی می‌کنه. برادر تراویس متوجه میشه که تراویس حاضر نیست سوار هواپیما بشه چون از ارتفاع میترسه و یک دیالوگ مهمی وجود داره که میاد بالای بیلبورد تراویس و برادرش میگه که چجوری اومدی اینجا؟ مگه تو از ارتفاع نمیترسی؟ و تراویس میگه نه، من از ارتفاع نمیترسم، از افتادن میترسم، از سقوط میترسم. خیلی دیالوگ عجیبیه ها. میگه من از رسیدن به جایی نمیترسم، از افتادن از اون جایگاه میترسم. اتفاقی که براش توی زندگی افتاده، رسیده به اون چیزی که تا سرحد جنون میخواستش، رسیده به عشقش جین و اون رو از دست داده، شبیه به یک سقوط، و حالا این رو اومده تشبیه کرده به یک ترومایی در درون تراویس که از بالا رفتن، از ارتفاع نمیترسه، از اون لحظه سقوط، از اون لحظه از دست دادن میترسه. خیلی عجیبه که فیلم درامش رو در سکانس پایانی رونمایی میکنه، انگار یه قصه رو تعریف میکنه، برعکس اکثر فیلم هایی که ما میبینیم و ساختار فیلم نامه‌ای که در ابتدا یک درامی شکل میگیره و ما منتظریم ببینیم که چه اتفاقی میفته. تو این فیلم شما منتظرین ببینیم که این درامه چیه و تا سکانس آخر شما رو تشنه نگه میداره و در سکانس آخر چیزی که باعث میشه از اون بیابون خشک انسان اولیه برسه به این شهر درندشت مدرن امروزی حرف زدنه. اما اکثر مکالمه ها توی این فیلم به وسیله تلفن اتفاق میفته. انگار رو در رو آدم ها نمیتونن با هم حرف بزنن. انگار چیزی که مشکلی که امروز ما توی جهان مدرن داریم حرف زدن رو در روه، حرف زدن بدون واسطه است، بدون پیامک و ایموجی و تلفنه. تو سکانس آخر وقتی اینا روبروی هم قرار میگیرن در دو اتاق مجزا، فقط با تلفن با هم حرف میزنن و بینشون یک دیوار شیشه‌ایه و کسی میتونه طرف مقابل رو ببینه که اتاقش تاریک باشه و اتاق روبرو روشن باشه. شبیه به یک جایی که میخوان پیش هم اعتراف کنن، یک دیوار شیشه‌ای فاصله است بینشون و صداشون رو داره خطوط تلفن به هم میرسونه. انگار باید اون نیمه تاریکمون حرف بزنه با هم دیگه. و حرف زدن. همه فیلم راجع به حرف زدنه. خیلی فیلم خوبیه، فیلم پاریس تگزاس، و میگم از اون فیلمایی که نمیشه دوباره ساختش، اصلا نمیشه. انگار اون لحظه ها مستند دارن ساخته میشن. مرسی که سینماچی رو دنبال میکنید. تا ویدئوی بعدی، خدا نگهدار.